سلام بچه ها، حالتون چطوره؟ امیدوارم که خوب و خوش و سلامت باشید. من شاهین محمدی ام و امروز اومدیم به سوالات شما راجع به لاتاری 2025 جواب بدیم. با من تو این ویدیو همراه باشید. خب اول از همه میخوام ازتون تشکر کنم بابت استقبال بسیار خفنی که از ویدیوهای قبلی کردید. 23000 نفر، بیش از 23000 نفر توی یک هفته ویدیوهای قبلی رو دیدن و هلوش 300 تا کامنت داشتیم که اکثرشون سوالی بوده و اومدم توی این ویدیو به اون سوالها پاسخ بدم. دونه دونه نمیخوام بشینم سوالها رو بخونم چون حوصله سربر میشه، ولی میخوام راجع به چند تا موضوعی که از همه بیشتر سوال شده بود توضیح بدم. اما قبل از اینکه بخوام برم سراغ این ویدیو، میخوام ازتون خواهش کنم اگه دوست داشتید این ویدیو رو حتما لایکش کنید، چنل رو سابسکرایب کنید، اگه این ویدیو رو کسی از دوستاتون نیاز داشت حتما براش بفرستید لینکش رو، و اینکه باز هم توی این ویدیو سوالی داشتید بازم در خدمتتون هستم، میتونید سوالاتتون رو بپرسید، کمتر از 24 ساعت بهشون جواب میدم مثل ویدیو قبل که همه سوالات رو بدون استثنا جواب دادم. خب میخوایم از موضوع اول شروع کنیم که موضوع مدرک تحصیلی. خیلی از دوستان از من پرسیده بودن که مدرک تحصیلی ما مثلا زیر دیپلم هستش. دوستان عزیزم، یک راه وجود داره برای کسانی که مدرک تحصیلیشون زیر دیپلمه، اونم سابقه کار تخصصی بالای 2 سال هستش. شما باید طبق مدارکی که دارید سابقه کارتون رو اثبات بکنید توی مصاحبه تا ویزا بشید. پس کسانی که زیر دیپلم هستن تنها راهشونه که سابقه کار تخصصی داشته باشن و بتونن این سابقه کار رو اثبات بکنن، حالا یا با سابقه بیمه اثبات بکنن یا مدارک دیگه‌ای که دارن. دیگه جزئی تر از اینشو حتی من هم نمیتونم براتون توضیح بدم. شما مثلا میگید من کار تخصصی آهنگری کردم، فلان مدرکم دارم که میتونم ثابت کنم این کار تخصص من هستش. دیگه اونا چیزایی که جزئیات میشه، من کلیات ماجرا رو دارم توضیح میدم. راجع به اونایی که دیپلم دارن، یه سری دیپلم ها دیپلم های کوتاه مدته. دیپلم های کوتاه مدت مورد قبول دیویلاتاری نیست. توی سایت دیویلاتاری توی شرایطی که نوشته شده از شما دیپلم 12 ساله رسمی میخوان یا معادل اون، یعنی یه دیپلم مدرسه ای میخوان، دیپلم کوتاه مدت نمیخوان. اگه شما رفتین یه دیپلم کوتاه مدت هر رشته ای، خیاطی، عکاسی، هر چیزی توی یه دوره کوتاه مدتی و بالای مدرکتون زده دیپلم، اون رو نمیپذیرن متاسفانه. پس حتما دیپلم 12 ساله میخوان. یه موضوع دیگه که راجع به دیپلم اصلا نمیپذیرن، موضوع دیپلم بزرگسالان هستش. شما اگر توی دیپلمتون قید شده دیپلم بزرگسالان، اون رو نمیپذیرن و مدرک بالاتر از اون رو حتما باید گذرونده باشید، مثلا فوق دیپلم گرفته باشید بعدش یا لیسانس. پس دیپلم بزرگسالان رو نمیپذیرن، دیپلم کوتاه مدت هم نمیپذیرن. مدارک بالاتر از دیپلم مثل فوق دیپلم و لیسانس و فوق لیسانس و دکترا هم که مشخص هستش، واسه همشون گزینه داره و حتی یه بخشی از فوق لیسانس هم حتی گذروندید مثلا، یا یه بخشی از لیسانس رو گذروندید رها کردید، برای همه اینا گزینه وجود داره توی ثبت نام. اگه تا الان ویدیوی ثبت نام من رو ندیدید حتما برید ببینید، این بالا میذارم براتون. و خب مشخصه دیگه، هر کسی که مثلا هر مقطعی هستش گزینه براش وجود داره. یه موضوع دیگه ای هم که بود، میپرسیدم ما دیپلم هنرستان یا کاردانشمون رو چی بزنیم. گزینه ای داریم بعد از های اسکول دیگری به اسم ووکیشنال اسکول که در معنی لغوی معنیش هنرستان هستش. پیشنهاد میکنم به اونایی که دیپلم کاردانش یا فنی حرفه‌ای دارن از اون گزینه استفاده بکنن و های اسکول دیگری رو نزنن. این چیزیه که من متوجه شدم و راجبش تحقیق کردم، حالا ممکنه دوستان دیگه نظر دیگه ای داشته باشن. این چیزیه که من تحقیق کردم، به این نتیجه رسیدم. موضوع بعدی موضوع عکس هستش. من برای عکس یه ویدیو کامل ضبط کردم، این بالا دوباره براتون میذارم، برین اون ویدیو رو ببینید. ببینید دوستان عزیزم، اگر شما برید عکاسی و یه عکس حرفه‌ای بگیرید با بک‌گراند حرفه‌ای و نور حرفه‌ای، خب بهترین راهی هستش که رفتید. اما اگر شما نمیخواید هزینه کنید، میگید آقا من لاتاری شانسه، میخوام با کمترین هزینه ثبت نام کنم و شانس خودم رو امتحان بکنم، من این ویدیوی عکس رو برای اون دوستان درست کردم. دوستانی میان ایراد میگیرن این چه وضع عکس گرفتنه و اصلا با این کیفیت پذیرفته نیست. من کامل توضیح دادم، اومدم تمام چیزهایی که خودم 10 سال تجربه ثبت نام لاتاری دارم و اومدم کامل چیزهایی که تجربه کردم و در اختیار شما قرار دادم.
اگر دوستانی میان خورده میگیرن میگن این عکسو نمیپذیرن و فلان اینا، من سالهاست برای افراد مختلف ثبت نام کردم با همین شیوهی که میبینید و همشون نتیجه هاشون اومده و هیچ کدوم حذف نشدن از ثبت نام که نتیجه نخواد براشون بیاد. پس خیالتون راحت باشه، با این شیوهی که گفتم میتونید عکستون رو بگیرید و ثبت نام کنید و نتیجه ثبت نامتون هم بیادش. ولی گفتم بهترین راه برای کسی که میخواد پرفکت انجام بده این کارو عکاسی هستش، یه عکس قشنگ بگیرید و ازش استفاده کنید، این بهترین راهشه. راجع به موضوع ازدواج و طلاق و گزینه‌ای که راجع به تأهل هستش، دوستانی اومده بودن پرسیده بودن که ما نامزد هستیم، دوست هستیم و هنوز ازدواج نکردیم، کدوم گزینه رو باید انتخاب بکنیم؟ متاسفانه شما باید گزینه مجرد رو انتخاب بکنید، چون هنوز ازدواجتون ثبت نشده و اگر بزنید متأهل هستید و توی اون تایم ثبت نام متأهل نبوده باشید براتون مشکل ایجاد میشه. متاسفانه شما باید خودتون و پارتنرتون مجردی ثبت نام بکنید. موضوع متأهل ها هم به این شکل هستش، اگر شما در حال جدا شدن این خدای نکرده یا یه همچین چیزی، دوستانی اومده بودن پرسیده بودن، یا اینکه مثلا همسرتون میگه اگر برنده هم بشین من نمیام، شما اگر تصمیم به رفتن دارید شما گزینه متأهلی رو انتخاب بکنید و تو مصاحبه بگین همسر من نمیاد، یا مثلا ما توی روند جدا شدن بودیم ولی من چون اون موقع متأهل بودم اسم ایشون رو زدم. شما در هیچ صورتی نباید دروغ توی ثبت نام لاتاری بنویسید، چون اگر اون دروغ توی اون تاریخ اثبات بشه شما بدون چون و چرا از لاتاری ریجکت میشید و هیچ شانس دیگه‌ای وجود نداره. پس هیچ وقت دروغ توی ثبت نامتون نیارید و چیزی که وجود نداره رو الکی نزنید. برای دوستانی هم که طلاق گرفتن گزینه داریم، گزینه دیورس هستش، کاملا مشخص و واضح. و یه چیزی هم راجع به شانس ثبت نام بگم که توی ویدیو اصلی، توی ویدیو ثبت نام هم گفتم، دوستان متأهل از دو تا شانس برخوردارن. دوستان متأهل میتونن یک بار آقا بشه زیر مجموعه خانوم و ثبت نام بشن، یه بارم خانوم بشه زیر مجموعه آقا ثبت نام بشن، اینجوری دوتا شانس دارن. بچه های 19 ساله و 20 ساله هم این شانس رو میتونن سه باره داشته باشن، یعنی یک بار برای خودشون مجردی ثبت نام کنن، یک بار برای پدرشون متأهلی ثبت نام کنن، خودشون رو مادرشون رو زیر مجموعه پدرشون مثلا بزنن، یک بارم برای مادرشون متأهلی ثبت نام کنن، پدرشون رو خودشون رو زیر مجموعه قرار بدن. پس دوستان 19 ساله و 20 ساله میتونن سه تا شانس داشته باشن، دوستان متأهل میتونن دو تا شانس داشته باشن، اینا در جریانش باشید. سوال بعدی که خیلی پرتکرار بود و راجبش سوال پرسیده بودین، گزینه سربازی بود و اینکه ما اگر سربازی نرفته باشیم و ممنوع الخروج باشیم برنده هم بشیم نمیتونیم بریم. بله درسته، شما اگر اجازه خروج از کشور نداشته باشید خب مشخصا نمیتونید به مصاحبه برید حتی اگر برنده بشید، و قطعا باید وضعیت خدمت سربازیتون مشخص شده باشه و هیچ راه فرار رو در روی دیگه ای نداره. یه سری میگفتن ما میتونیم غیر قانونی خارج بشیم، اینا دیگه تو هیته من نیستش حقیقت، نمیدونم من بیام بگم آقا غیر قانونی خارج شید، مثلا تصمیم شماست، به نظر من این کار رو نکنید بهتره. خب اینم از این، سعی کردم به 4-5 تا از موضوعاتی که خیلی سوال پرسیده شده بود بپردازم. بازم توی این ویدیو اگر سوالی براتون پیش اومد بیایید کامنت بپرسید، کمتر از 24 ساعت بهشون جواب میدم. آخر ویدیو بازم میخوام ازتون خواهش کنم اگه ویدیو رو دوست داشتید حتما لایکش کنید، اگر دوستانتون نیاز داشتن براشون بفرستید، و اینکه سابسکرایب کنید که باعث دلگرمی من میشه و میتونم ویدیوهای بهتری براتون بسازم. یه سر هم به ویدیوهای دیگه کانال من بزنید، ویدیوهای مفیدی گذاشتم راجع به ثبت شرکت، راجع به ثبت کارت بازرگانی و اموری که توی ایران خیلی مرسوم هستش و خیلی هزینه های هنگفتی میگیرم بابت این کارها. امیدوارم که به دردتون بخوره. تا یه ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.